نمی‌کنم برای آستر کار، من هنوز این کار تموم نکردم. خواستم آستر کارم بهتون بگم، بعد برم آستر رو درارم و بقیه کارو بهتون بگم. نکن این کفی کار. خب ببخشید من این یکی مقدار این تصویر رو، خب نکن این کفی کار میذاریم روی مقوا، حالا یا پارچه. من اول رو مقوا گذاشتم که الگو رو در بیارم و بعد برم روی پارچه انتقال بدم و در بیارم. شما کفی کار هر مقدار که هست داخل کار ما میخوایم. من الان این قسمت رو گرفتم، حدوداً این قسمت 6 سانت بود فکر کنم، 6 سانت بود. 2 سانت از این سمت، 2 سانت هم از اون سمت گرفتم، شد 10 سانت دیگه. یه نیم سانت هم اضافه تر از هر طرف میگیرم برای جای دوخت، میشه 11 سانت. خب و این قسمت هم به همین شکل 22 سانت. 2 سانت از این سمت، 2 سانت هم از این سمت میگیرم، میشه 28 سانت. 2 سانت درست میگم دیگه، 2 سانت 26 سانت و یه سانت هم، نیم سانت هم از هر طرف، میشه 27 سانت. جای دوخت میگیرم. بعد از هر سمت نگاه کن، اینجا جاشو در آوردم. 2 سانت نگاه کن، 2 سانت میام پایین از این سمت، 2 سانت از این سمت، اینا رو در میارم. اینجا در نیاوردم، نگاه کن اینجوری. 4 تا الگو از این در میارم. فقط نگاه کن شما اینو میذاری، این قسمت رو کفی کارتو مشخص میکنی، بعد به این شکل چیز میکنی، مشخص میکنی که کار درست بشه. بعد 4 تا از این الگو در میاری و یه دونه زیپ 20 سانت هم میخواد. البته این زیپ من زیپ مخفیه، اگه میخوای که آویز داشته باشه برای جامه دادی میخوای، شما از این زیپای معمولی بگیر که این سرش سوراخ داره، بتونی ازش از این جینگولی آویز کنی. اینا رو آماده کن تا بیام بقیه رو آموزش بدم. خب نگاه کن، من 4 تا از این الگو در آوردم. بعد ببین چون من جای دوخت نذاشته بودم یه نیم سانت اضافه تر بودم، ولی اگه شما جای دوخت نیم سانت گذاشتی دیگه نیم سانت رو در نر، دقیقاً اندازه الگو در. خب این زیپ رو تا میکنیم دقیقاً وسط زیپ. نگاه زیپ رو تا میکنیم وسط زیپ، یه چرت کوچولو میزنیم. خب من چرتش بزرگ شد. بعد اینم تا میزنیم، من وسطش یه چرت میزنی. بعد اینا رو روی هم میذاری از پشت، یعنی اینجوری نکن، این روی اینم برو و اینم همجوری وسطش رو پیدا میکنی، به این شکل میذاری، میدوزی، برمیگردونی به این شکل، اتو میزنی، این سمت کارم به همین شکل میدوزی تا بیام بهت بگم که، یعنی این دوتا رو هم همین شکل وسطش رو پیدا میکنی و به این سمت میدوزی، اتو میکنی تا من بیام بهت بگم که باید چیکار کنی. خب نگاه کن، من اینو دوختم، هم این سمت رو دوختم هم این سمت. نگاه کن اینجا رو دوختم، من با دست میدوزم دیگه، شما با چرخ خیاطی بدوزید. این سمت هم دوختم، ببین اینا رو برمیگردونیم، اینجا رو اتو میزنیم کامل. بعد برای اینکه این آستر دولاست، یعنی به صورت دولا و کامل خودش یک حالت کیف میشه دیگه. بعد اینجوری کنم، این زیپ رو باز میکنیم. خب میای این داخل کار رو میدوزیم به این شکل، اینو باز میکنیم. متوجه شدی؟ این زیپ داخل باز شد. بعد این میاد روی این کار، اینم میاد روی این، دور تا دور کار رو میدوزیم. خب یعنی تمام این خطا این شکل، اینجا و اینجا، به این لبه ها که میرسیم باز بهتون میگم این لبه ها تا میشه و به این شکل اینجا دوخته میشه. پس تمام این لبه ها رو میدوزیم، فقط یه تیکه کار و این تیکه، حالا یا این یه قسمت از کار رو نمیدوزی که میخوای برگردونی. پس تمام این دور فقط این قسمت مربعی ها اینا دوخته نمیشه. اینو میذاری تا بیام بهت بگم چیکار کنی. خب اینم از آماده شده جامه دادیمون یا همین کیف لوازم آرایش. نگاه کن این لبه کارو یه سان بافتم، حالا اینو بهتون نشون دادم یا نه. بعد دیواره کیفو بافتم. خب اینم از آستری کیف.
نگاه کن، من این اطراف کیف رو بافتم، اینجا رو بافتم، دوختم، اینقدر گفتیم بافتم. خب اینجا رو هم دوختم، فقط این قسمت رو باز گذاشتم. خب حالا همونجور که گفتم این قسمت ها رو بعداً بهتون میگم چیکار کنید. اینجا دوختم، نگاه کن، تو میای این 2 سانتی که اینجا هست، اینجا رو گفتیم در اینو به این شکل نگاه کن، به این شکل باز میکنی، این دوتا رو میذاری هم، نگاه کن این دوخت و این دوخت، این دوتا رو دقیقاً میذاری روی هم، به این شکل باز میکنی و اینو اندازه نیم سانت میدوزی. اینجا رو یه دوخت میزنی، اینجا هم یه دوخت میزنی، باز میکنیم، دقیقاً این دوتا لبه رو نگاه کن، این دوتا لبه دوخت رو روی هم میذاری و میذاری. من سر اینا رو فندک میگیرم که این ریش نشه، حالا چون داخل کار دیگه چیز نمیشه. بعد اینجا این قسمت زیپه، نگاه کن، من این دهانه زیپ رو یه کوک زدم چون زیپ بازه، این باز میشه و اذیت میکنه. برای اینجا شما نگاه کن، این باز میکنی دقیقاً این دوخت وسط زیپ، اینجا باز میکنی و این قسمت دیگه اینجا یک سنجاق میزنی که اذیتت نکنه و دقیقاً این قسمت هم به همین شکل باز میکنی، این دوتا رو میذاری روی هم، با هم میدوزی. خب فقط اینجا زیپو سنجاق میزنی که باز نشه، اینجا رو با هم میدوزی. خب من این در دوختم، اینجا رو دوختم، این قسمت با قسمت زیپه و این قسمت. خب حالا فکر کن که فرض کن که من همه رو دوختم، از این قسمتی که بازه اینو برمیگردونم به این شکل. خب نگاه کن، ببین این قسمتی که دوخته، حالا اینا رو اگه اتو بزنی قشنگ ترتمیز در میاد و اینا نگاه کن به این شکل، این به این شکل و این ته کاره که اینجا رو یه پس دوز میزنی دیگه و به این شکل اینو میذاری داخل کیفه، داخل جامه دادی. خب چیکار میکنی؟ یکم اینجا دیگه حوصله میخوام، اینو میذاری و با نخ نامرئی. خب الان من نخ صورتی گرفتم دستم، باز میکنی که دستت از اینجا از داخل یه کوک میزنی و دقیقاً نگاه کن، اینجا کار خانوما دیگه خیاطی یک مقدار یاد داشته باشید، از داخل اینو میبرید یکی یکی از داخل این مروارید در بیاری، اینجا این لبه کار کوک میزنی، از زیر میاری و نگاه از داخل این مروارید در میاری بیرون، دوباره از این مروارید و به همین شکل دوخت میزنی دور تا دور کارو، این آستری به این کوک میخوره به همین شکل و اگه خواستی آویز چیزی هم بهش میزنی. ببافی رو بیاد ببینم چه شکلی شد.